بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و شب بخیر بینندگان محترم شبکه خبر. گفتگوی ویژه امشب رو تقدیم حضور شما میکنیم و در بحث امشب پیرامون مهمترین ابهامات، سوالات و تردیدهایی که پیرامون جنگ تحمیلی 12 روزه وجود داشته و داره و البته تحلیل آینده تحولات صحبت خواهیم کرد و به همین منظور در استودیو میزبان سرباز سرلشکر جناب آقای محسن رضایی هستیم، فرمانده سپاه پاسداران انقلاب اسلامی در طول 8 سال دفاع مقدس، که خدمتتون عرض سلام و ادب دارم. شب بخیر و خیلی خوش آمدید. سلامت باشید. متشکر. منم خدمت جناب عالی و همه بینندگان عزیز عرض سلام و ارادت دارم. متشکرم. اگر موافقت از اینجا شروع بکنیم، بعد از پایان این مخاصمه 12 روزه، خب رئیس جمهور آمریکا و نخست وزیر رژیم صهیونیستی ترامپ و نتانیاهو اعلام کردن که ما پیروز این جنگ 12 روزه بودیم. مبانی استدلال اونها برای این پیروزی چه هست؟ آیا واقعا اونها پیروز شدن به نظر شما؟ بله، همین امروز هم یه شو تبلیغاتی رو در کاخ سفید درست کردند. من با این آیه شریفی قرآن مجید شروع میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم و انا فتحنا لک فتحا مبینا. اولین باری که من این آیه رو استفاده کردم بعد از عملیات فتح المبین بود که ما پیروزی بسیار بزرگی به دست آوردیم و الان هم بعد از یک عملیات پر افتخار ملت ایران دارم این آیه رو استفاده میکنم. حالا توضیح میدیم که ما چی به دست آوردیم، اونا چی به دست آوردن. منتها قبل از اون من لازم میدونم واقعا از درگاه پروردگار متعال شکرگزار این ملت خوبمون باشیم و افتخار میکنم که یکی از فرزندان این ملت عزیز هستم. ثانیاً از پروردگار متعال شکرگزار باشیم که یک رهبر حکیم، شجاع و پر افتخار بعد از امام نصیب ملت ایران کرد و همچنین از نیروهای مسلح و از همه عزیزانی که دولت، مجلس، قوه قضاییه که واقعا دست به دست هم دادن، هماهنگی کاملی داشتن، از همه اونا تشکر من میکنم. بله، من فکر میکنم که حالا قبل از اینکه بپردازیم یه ارزیابی داشته باشیم از اینکه چی گذشت در جبهه ما و در جبهه اسرائیل، من فکر میکنم این شو تبلیغاتی که اینا انجام دادن به دلیل فشار افکار عمومی بود که بعد از جنگ 12 روزه هم در سرزمین‌های اشغالی، هم در جامعه آمریکا و هم در سطح بین الملل به وجود اومد که اسرائیل و آمریکا شکست خوردند. این طوری فشار زیاد شد که آقای ترامپ در چند جا سر فوش و کشوند به بعضی از رسانه‌های بزرگ بین المللی که شما دارید دروغ میگید، ما پیروز شدیم. به CNN ظاهراً چیزی گفته بود، به جاهای دیگه نیویورک تایمز. بله، آره، خیلی پرخاش میکرد. اینا به نتیجه رسیدن باید یه کاری بکنن که این جو فروکش بکنن. اومدن این کاری که امروز و دیروز و امروز توی کاخ سفید انجام دادن، در مطرح کردن که ما پیروز شدیم. این چند تا هدف میتونه داشته باشه. یکی همین که این فشار افکار عمومی رو به تردید بکشونن و سعی کنن که یک داستان سرایی بکنن که مردمی که تا الان همه جا گفتن که ایران پیروز شده اینو زیر سوال ببرن. دوم این که احتمال من میدم این که امروز آقای ترامپ گفت که دیگه مسئله تمام شد و مسئله هسته‌ای تمام شد و اینا رو مطرح کرد، این بعید نیست دنبال یه فریبم باشن که ما دیگه کاری نداریم با شما و ما جنگمون تمام شده، که دوباره مثل همون کاری که توی مذاکره کردن یه مرتبه ما دچار یه غفلتی نباید بشیم. بنابراین میتونه جنبه فریب هم این داشته باشه، جنبه تبلیغاتی و شو هم داشته باشه. اما دو تا مسئله است: آیا واقعا اینا پیروز شدن؟ و بعد هم آینده چی، همونطور که جناب عالی اشاره کردید. ببینید از چند بعد ما میتونیم به دستاوردهای اسرائیل نگاه کنیم و هزینه‌ای که پرداختن، یعنی چه هزینه‌ای پرداختن، چی به دست آوردن. بنا به گزارش وزارت
دارایی خود اسرائیل تو این 12 روز 20 میلیارد دلار هزینه این جنگ بوده، مستقیم و با هزینه فرصت. به اندازه تولید 2 سال تولید موشک‌های تاد آمریکایی تو این 12 روز مصرف شده که میدونید هر کدام یه قیمت فوق‌العاده‌ای دارن. یعنی 2 سال تولید رو ظرف 12 روز اینا شلیک کردن تو آسمون. ما حدود 80 تا پهپاد زدیم که جنازه 32 تا پهپاد الان دست ماست از پهپادهای هرمس و هرمون و بسیار هم پیشرفته بودن. البته ما 80 تا رو رادار ما دیده که خوردن، ولی 32 تاش الان جنازه‌اش در اختیار ماست. تلفات نیروی انسانی که به اینها وارد شده، آسیبایی که مراکز امنیتی و اقتصادی وارد شده و همه رسانه‌ها گفتن. خب این حجم از تخریب، آسیب، هزینه‌های بالا، بعد ببینیم حالا در قبالی چی به دست آوردن که به اونا میپردازیم. پس هزینه سنگینی اسرائیل پرداخت. موضوع دوم، اصلا اساس موجودیت اسرائیل بر اساس یک واژه‌ای است به نام امنیت مطلق. چرا امنیت مطلق؟ دلیلش این است که این افراد و اقوام مختلف و گروه‌های مختلفی که از سراسر دنیا آوردن، اینا وحدت سرزمینی یا وحدت نژادی یا وحدت خونی که ندارن. اینا تنها از طریق یک وحدت مطلق تو این 70 سال اینا رو نگه داشتن. بهشون گفتن شما اینجا زندگی کنید، هیچ خطری شما رو تهدید نمی‌کنه، هیچ قدرتی نمیتونه به شما آسیب بزنه. هدف دومشون از این اجتماع اونجا نفع اقتصادی بوده که بیاد اینجا سرزمین ثروت به دست میاره. خب ثروت هم زمانی مطرح بوده که امنیت باشه. حالا اگر امنیت آسیب میدید، 2 تا اتفاق میافتاد. یکی اینا که اینا نسبت به زندگی و جان خودشون، یکی نسبت به معیشت و ثروت خودشون دچار خطر میشدن. بنابراین امنیت اساس موجودیت اسرائیل بوده، نه نژاد، نه سرزمین. امنیت باید حفظ میشد، حفظ کرده بودن. این اولین بار بوده که این امنیت فرو پاشیده، یعنی امنیت سوراخ شده و لذا موجودیت اسرائیل، یه چیزی که مثل یک در حقیقت توی شیشه یا توی محفظه اینو نگه داشته بودن، این شروع شده به لرزش و ایجاد نگرانی کردن. موضوع سوم، هزینه ها رو عرض کردیم، امنیت به شدت خدشه‌دار شده. موضوع سوم پیامدهای عظیمی است که این شکست در دنیا حاصل شده. اولا کشورهای عربی از این کاری که اسرائیل در غزه و لبنان و سوریه کرده بود به شدت نگران بودن که آیا این سراغ عراق هم میاد، سراغ عربستان هم میاد. ایران وقتی میاد یه چنین تو دهنی به اسرائیل میزنه، یه اتفاق مهمی شکل میگیره و اون اینه که اینا میفهمن که یه قدرتی هست که میتونه توازن درست کنه، میتونه این نامعادله‌ای که درست شده هر جا سرش میذاره پایین میره، یه جایی به نام ایران هست که میتونه جلو اینو بگیره و این آسیب خیلی جدی به اون رویینتنی اسرائیل وارد کرد. موضوع دوم این بود که سکوت کشورهای عربی و بسیار از کشورهای منطقه شکست و پشت سر هم اطلاعیه در دفاع از ایران دادن. خب اسرائیل دنبال این بوده که بره با اینا صلح ابراهیم درست کنه، با هم رفیق بشن، دوست بشن. اتحادیه عرب، کنفرانس اسلامی، کشورهای دیگه منطقه تماما اومدن پشت سر ایران و اسرائیل رو منکوب کردن و برخورد کردن. محکومیت شدید. پس پیامدها هم عنصر سومی که ما میگیم که هزینه‌هایی که اسرائیل برداشته، هزینه‌های مستقیم، شکستن امنیت که موجودیت اسرائیل بر پایه اون همیشه استوار بوده و مسئله پیامدهای منطقه‌ای و بین المللی که به ضرر اسرائیل تمام شده. حالا دستاورد اسرائیل چی بوده؟ این همه هزینه داده، باید یه چیزی که بتونه اینا رو جبران بکنه به دست بیاره. دستاوردهای اسرائیل چی بوده؟ اسرائیل چه هدفی داشته؟ به کدوم از این اهداف رسیده؟ جناب خسروی، اسرائیل یک طرح بسیار خطرناکی با آمریکایی‌ها تنظیم کرده بودن
که این رو در 7 مرحله من خدمت جناب عالی و بینندگان عزیز توضیح میدم. این طرح رو بیش از 1 سال نوشته بودن، حتی در بعضی از مناطق مثل یونان و دریای مدیترانه این رو تمرین کرده بودن. اولین هدف اینها زدن سر نظام از رهبری شورای امنیت و فرماندهان سپاه بود که حالا میگم در هر کدوم چند درصد موفق بودن، چون اینو باید انسان واقع بینانه و درست دشمنش رو تعریف بکنه. دوم ایجاد هرج و مرج و نشان دادن ضعف و ناتوانی نظام. خب وقتی سر نظام میزنن هرج و مرج میشه. این مرحله دوم، می اومدن پشت سر هرج و مرج و تقویت میکردن. سوم ورود ضد انقلابی که در مرزهای کردستان و حضور منافقینی که وارد تهران میشدن و تقسیم شدن ایران به چند تا منطقه. این هدف سومشون بوده. هدف چهارم تجزیه ایران بوده. هدف پنجم بمباران‌های وسیع در تمام زیرساخت‌های نظامی ایران، عین کاری که بعد از جولانی و تحریر شام در سوریه اومد، همه زیرساخت‌های نظامی ایران رو می‌زدن. حالا ایران رو به قول خودشون تجزیه کرده بودن، زیرساخت‌ها رو زده بودن، می اومدن همین مناطق تجزیه شده رو خلع سلاح می‌کردن. مثل کرانه باختری که فقط باید اینا اسلحه سبک و پلیس داشته باشن. و مرحله هفتم اینه که اینا از مدیترانه که راه می افتادن، آسمان سوریه دستشونه، لبنان دستشونه، آسمان عراق دستشونه، آسمان ایران دستشونه، تا مرز چین اینا میتونستن راحت این منطقه غرب آسیا رو برن. این طرح اینطوری بود. اصلا برخی از این رو گفتن، مثلا گفتن ما میخوایم مثلا نظام سرنگون کنیم، ولی بس فراتر از بس نظام بوده. خب حالا به چه درصدی؟ اولا رهبری رو که نتونستن بزنن، شورای امنیت رو بمباران کردن، 6 نقطه جایی که شورای امنیت بوده بمب خورده، ولی کوچکترین خدشه‌ای به هیچ کدوم از اعضای شورای امنیت وارد نشده، چون حساب شده جلسه رو گذاشته بودن. فرماندهان سپاه، یه تعداد از فرماندهان عزیز ما هم شهید کردن. اگر ما در اینجا 10% از 100% این هدف اول رو در نظر بگیریم که بعد محاسبه میکنیم که کلا چند درصد شدن، ایجاد هرج و مرج که اصلا نشد، 0%. ورود ضد انقلاب، اینا در سمت کردستان بودن، عناصر پیشرو هم تا تهران اومده بودن، اما به هیچ وجه اینها ورود نکردن که الان یک اختلافی بین اسرائیل و اینها به وجود اومده. سر چی؟ یعنی الان اسرائیل میگه که من کارمو کردم، شما چرا وارد نشدید؟ اونا میگه قرار بود شما سر نظامو بزنید، هرج و مرج به وجود بیاد بعد ما ورود کنیم. الان یه تعبیری درست شده که 3 تا پیمانکار توی این حادثه بوده. پیمانکار اول اسرائیل بوده، این عملیاتی کرده، اما پیمانکارهای بعدی که ضد انقلاب بودن اینا عمل نکردن. الان بین خودشون اختلاف افتاده. ضد انقلاب میگن آخه شما قرار بود سر نظامو بزنید، هرج و مرج بشه بعد ما وارد بشیم، چرا به ما انتقاد میکنید؟ اسرائیلی‌ها میگن نه، ما همین کاری که کردیم شما باید وارد میشده. ولی دروغ میگه. اهداف اسرائیل اهداف وسیع و گسترده بوده. پس ضد انقلاب نتونسته، تجزیه ایران صورت نگرفت، خلع سلاح مناطق که نشد، در اختیار گرفتن آسمان ایران و اینا هم که میگن ما یک کوریدور رو درست کردیم، این چیز بیخودی. البته 20% اینا تونستن توفیق پیدا کنن. من اومدم همه اینا رو بر اساس یک معادله نظامی فرمول بندی کردم. اینا ناکامی های اسرائیل در بعد سیاسی اجتماعی 80% و در بعد نظامی ناکامی های اسرائیل 65%. خب آیا اسرائیل دستاوردی داشته؟ اسرائیل اون هزینه‌های عظیم رو داد و این ناکامی بزرگ رو هم داشته. و اصلا آیا میشه از این 2 نفر ما انتظار داشته باشیم شکستشون رو نگن بپوشونن، بگن ما شکست خوردیم؟ این 2 نفر رو دیگه همه در حقیقت مردم دنیا الان میشناسن. بنابراین اسرائیل شکست بزرگی خورد، شکست مفتضحانه‌ای خورد، اما پیروزی های ما، حالا آیا ما پیروز شدیم؟
چون ممکنه یه وقت گفته بشه اسرائیل شکست خورد ولی شما چه پیروزی داشتید؟ بعد نیست یه اشاره هم به ما پیروزی‌های خودمون بکنیم. هرچند شکست‌های اسرائیل همه پیروزی‌های ماست. یعنی هزینه‌هایی که برداشت، امنیت اسرائیل که فرو ریخت، این که نتونست به اهداف خودش برسه، اینا همه جز پیروزی‌های ما هست. نه، ما یه پیروزی‌های فراتر از این هم داشتیم. اولین پیروزی‌ها اینه که من دلم میخواد عزیزان ما کارشناسان و تحلیلگران واقعی کشور به این نکته‌ای که من میگم توجه کنن. یک انقلاب جدید آقای خسروی تو ایران صورت گرفته. این حضور مردم در صحنه با حضورهای سالانه مثل 22 بهمن یا با ایام محرم و تاسوعا بسیار متفاوته. یک انقلاب، یک تحول عظیم در ایران البته آغاز شده که من نگران اینو دارم که خدای نکرده ما برگردیم به قبل از جنگ و این تحول بزرگی که در ملت ایران به وجود اومده ما نتونیم اینو ادامه بدیم. این آرام آرام بخوابه و دشمن هم عرض خواهم کرد که چه برنامه‌هایی داره که دوباره ملت ایران رو به خونه ها برگردانن و توضیح خواهم داد که نقش ملت ایران در این پیروزی چقدر بزرگ و عظیمه. اما خب این تحول به چه شکل خودش نشون داد؟ اکثر تحلیلگرا رو من دیدم میگن اتحاد بزرگی صورت گرفت. درست، ولی این تنها نبوده. مردم تنها با هم متحد نشدن، اومدن حمایت کردن، از رهبری حمایت کردن، از ایران شعار دادن. مسئله سوم، مشارکت کردن مردم، نه اینکه فقط حمایت کرده باشن یا متحد شده باشن. مشارکت مردم رو باید دید. بسیاری از این خونه‌های تیمی ضد انقلاب رو کی کشف کرده؟ بسیاری از این خونه‌هایی که جاسوسا اومده بودن پهپاد درست می‌کردن، کی اینا رو پیدا کرده؟ خدمات رسانی که مردم کردن تو این صحنه که پا به پای دولت، بعضن جلوتر از دولت میرفتن، مردم رو از زیر آوار در می‌آوردن، خونه بهشون میدادن. کی انجام داده؟ مردم انجام دادن. این حادثه ساده‌ای نیست. به نظر من این سومین تحولی است که در ایران شروع شد. اولین تحول انقلاب اسلامی بود، تحول دوم تو جنگ اتفاق افتاد، این تحول آغاز شد. یکی از دلایلی که اینها اومدن آتش بس دادن چون متوجه شدن مردم ایران دوباره راه افتادن، دوباره طوفان آغاز شده، دوباره سیل آغاز شده. این همون نقطه است که دو بار آمریکا و اروپا بدنشون به رعشه افتاد. اولین بار تو انقلاب اسلامی اینا حساب نمی‌کردن مردم رو. مثلا سال 56 خب آرام آرام مردم اومدن، مثلا 10 نفر 20 نفر می اومدن اطلاعیه میدادن. بعد این آرام آرام اوج گرفت. سال 57 بیشتر شد. اروپا و آمریکا میگفتن شاه میتونه کنترل کنه، نگران نباشید. هرچی اینا میگفتن نگران نباشید شاه کنترل میکنه، دیگه به دیماه 57 یه ماه قبل از پیروزی انقلاب رسیدیم. تو گواتالوپ ایتالیا آقای برژینسکی، آقای ژیسکار دستن رئیس جمهور فرانسه و کارتر و نخست وزیر انگلستان نشسته بودن، گفته بودن چیکار کنیم. مهمترین حرفشون این بود که کنترل از دست رژیم رفته، میلیون ها نفر تو خیابونا هستن و هایزر رو فرستادن که بیاد کودتا بکنه. اولین جایی که اینها تنشون لرزید این ماهای آخر سال 57. لذا اینا دیگه از مردم ایران میترسیدن. جنگ رو درست کردن، گفتن اینجا که دیگه مردم نمیتونن بیان. ارتش ایران هم که آسیب دیده، سپاه هم که تیپ و لشکر نداره، اینجا دیگه ما میتونیم نظام جمهوری اسلامی ساقط کنیم. بعد دیدن از سال دوم جوانهای 20 ساله 22 ساله، قاسم سلیمانی، مهدی باکری، احمد کاظمی، باقری ها، اینا اومدن از خود مردم تیپ و لشکر درست کردن و دومین باری که تن اینا لرزید از حضور مردم تو صحنه دفاع مقدس بود. همین که اینا از روز 4م 5م 6م دیدن مردم ایران دوباره بلند شدن، مردم ایران دوباره راه افتادن. اینا نه تنها متحد شدن، نه تنها حمایت میکنن، الان میرن کمک میکنن، به دولت کمک میدن، به نیروی انتظامی
کمک میدن. حتی اگر این گشت‌ها و این بازرسی هم ماشینشون نگه نمیداره، خودشون میرن میگن آقا ما در اختیارتون هستیم. اینا دوباره اینا فهمیدن که باید هر چه زودتر آتش بس بدن. بنابراین موشک‌های ما بسیار مؤثر بوده، ولی این قیامی که در جامعه ایران صورت گرفت که حالا من توضیح میدم این قیام فلسفه چیه، چطوری شد این مردم اینطور به این تحول رسیدن، اینو من توضیح خواهم داد. بنابراین مسئله بزرگترین پیروزی ما رو باید بگیم که یک تحولی جدید در ملت ایران صورت گرفته. این تحول باعث شده دولتی‌ها رابطه‌شون رو، دولتی‌ها یعنی دولت، مجلس، قوه قضاییه، رابطه‌شون رو با مردم تو این واقعا این یک ماه اصلا به کلی اصلاح کردن نسبت به گذشته. مردم رابطه‌شون رو با دولتی‌ها اصلاح کردن، اصلا یکی شدیم ما الان با مردم، دولت و همه با مردم یکی شدیم. دومین پیروزی ما این بود که ما نشون دادیم ما حریف آمریکا و اسرائیل هر دوتاشون با هم هستیم. اون تعبیری داره برادرمون قاسم که حریف شما من هم، دیدید که تو این راهپیمایی ها و حضور مردم این بچهای کوچیکم میگن که اسرائیل حریفت منم، 5 سالش 10 سالش. این واقعا ثابت شد که حریف آمریکا و اسرائیل هر دوتا با هم ایران. خیلی چیز مهمی بود این که ما مقر فرماندهی سنکامو توی قطر زدیم. کدوم کشور حتی چین یا اینا جرئت نمیکنن به یه جای آمریکایی حمله بکنن، ما زدیم. اونا فردو ما رو زدن، ما هم موشک باران کردیم. حالا خودشون میگن یکی خورده، ولی بسیاری از قطریایی که اونجا اومدن استقبال کرده بودن از ایرانی‌ها گفته بودن ما 5-6 تا انفجار تو محل پادگان آمریکایی، پایگاه آمریکایی اونجا شنیدیم. خب اینم خیلی مهم بود، یه قدرت نمایی و یک ارتفاع گرفتن ایران تو منطقه. ما تو منطقه ارتفاع گرفتیم و به تعبیری ما صعود به سمت قله رو آغاز کردیم. مهم این است که متوقف نشیم که من توضیح خواهم داد خطرات توقف و خطرات این که مردم رو بفرستن از این صحنه خارج، این چه خطرات بزرگی است و اسرائیل آمریکا روی این توقف ما و این که مردم از صحنه برن بیرون رو دارن برنامه ریزی میکنن. دستاورد دیگه این بود که خیلی از کشورهای همسایه فهمیدن که نه، ایران قابل اتکاست و بیان با ایران دوست بشن، همکاری بکنن و بنابراین پیروزی های ما هم رو در کنار شکست های اسرائیل توی یه جدول بذاریم. اسرائیل 80% ناکامی سیاسی اجتماعی داشته، 60-65% ناکامی نظامی داشته، از اون طرف هزینه‌های سنگینی داده، امنیتش برای اولین بار خدشه‌دار شده و از این طرف هم ایران با یه دستاورد بزرگی بیرون اومده. خب البته ما خسارت هم دادیم، شکی نیست، ما هم هزینه‌ای دادیم. تعدادی از بهترین فرماندهان ما شهید شدن که البته به آرزوشون رسیدن، ولی خب ملت ایران اینا براشون سرمایه بوده. بله اینا مراکز هسته‌ای ما رو زدن، درست یه خسارتی بود، ولی اینا قابل جبران، اینطور نیست که قابل جبران نباشه. یه بخشی از موشکی ما رو مثلا زدن، ولی ما تا آخرین لحظه پرقدرت زدیم، مثلا روزهای آخر شدت شلیک ما خیلی دقیقاً بیشتر بود. حالا بحث اینه که این دستاوردها و این پیروزی‌ها سناریوهای آینده چیه که از سالات جناب عالی این بود که حالا ببینیم آینده چه اتفاقی میخواد بیفته. بسیار خوب. قبل از اینکه به بحث آینده بپردازیم، من خاطرم از آخرین گفتگویی که با جناب عالی داشتم، شما اشاره کردی که پیروزی ما در این جنگ امنیت جمهوری اسلامی ایران رو حداقل برای 50 سال آینده تضمین خواهد کرد. الان ما به اون مرحله رسیدیم به نظر شما؟ نه، ما هنوز به اون مرحله نرسیدیم. ما اولین پیروزیمون رو به دست آوردیم، ما باید پیروزیمون رو کامل کنیم. پیروزی ما زمانی کامل میشه که اینها دیگه به کلی بعد از این جنگ 12 روزه دیگه پشت سرشون رو نگاه نکنن و برن. یا ممکنه که حالا توضیح خواهیم داد
که یه احتمالاتی وجود داره، اینطور نیست که هیچ احتمالی نباشه. یا ممکنه یه بار دیگه اینا بخوان شانسشون امتحان بکنن. اونجا دیگه ما باید خیلی قوی تر از این 12 روز بزنیم. یعنی باید دیگه پیروزیمون رو در راند دوم ما باید کامل کنیم. حالا اگر اینجا مثلا ما 5-1 یا 5-2 زدیم، اونجا باید 10-0 بزنیم. یعنی اون موقع دیگه اون موقع دیگه من اون قولی که دادم به مردم حتما عمل می‌کنم. لذا ما الان باید دنبال تکمیل پیروزیمون باشیم. یه عده دنبال این هستن که ما رو همینجا متوقف کنن. این خطرناک. منظورتون به کیه؟ هم داخلی ها بعضیا نگران شدن که این جنگ تا کی میخواد ادامه پیدا کنه. یه عده در بیرون میگن بابا اصلا کار تمام شده، ول کنید. مثل مذاکره میخوان ما رو فریب بدن. و که حالا توضیح هم میدم بحث میدان و دیپلماسی چه نقشی در آینده برای ما داره، چون ما این دوتا رو بایستی جدی مدیریت بکنیم. ما دیپلماسی بدون میدان حتما ما با خطرات جدی مواجه میشه. میدان هم البته باید با دیپلماسی همراه باشه، منتها میدان باید مقدمه بر دیپلماسی باشه، مثل کاری که یمنی ها کرد. همین کار اگه در سوریه انجام میشد و به جلسه آستانه توجه نمیشد و ادلب رو نمیذاشتن اینقدر آزاد باشه، الان امروز سوریه بود، رژیمش بود. یا در لبنان برادرم آقای سید حسن نصرالله که انصافاً قاطعانه عمل کرد، نماینده ایشون با نماینده آقای بایدن داشتن مذاکره میکردن که اسرائیل سید حسن رو شهید کرد. بنابراین مدیریت میدان و دیپلماسی بسیار مهم و تعیین کننده است. ظرافتی داریم، همون ظرافتی که مقام معظم رهبری تا اینجا الحمدلله این میدان و دیپلماسی رو داره به خوبی مدیریت میکنه. این ظرافت‌هایی در این ترکیب این دوتا با هم دیگه است که اینا در حقیقت باید رعایت بشه. اما در مورد آینده چه سناریوها و گزینه‌هایی وجود داره؟ ببینید دو تا سناریو وجود داره. یکی این که اسرائیل در کوتاه مدت از ما دست بکشه. چه کار میکنه؟ میره سراغ لبنان، سوریه و عراق. من از همون سال 1402 عرض کردم که اینا از غزه میان لبنان، میان سوریه، میان عراق، میان ایران. تو اولین مذاکره که جناب علی هم داشتم گفتم بحث این بود که اینا اول به عراق حمله کنن یا ایران حمله کنن. اومدن سراغ ایران. منتها الان چون سرشون به سنگ خورده احتمال داره سناریو اول این باشه معذرت میخوام که بگن ما بریم سراغ لبنان و سوریه و عراق. لبنان و سوریه رو بگن ما تثبیت کنیم، کلا حزب الله دیگه نباشه، خلع سلاح بشه. سوریه رو آقای جولانی و تحریر شام رو بیان با اسرائیل قرارداد ببندن. عراق رو تا پایان امسال اوضاعشو به هم بریزن. یعنی عراق رو چیکار کنن؟ یعنی تجزیه کنن منظورتونه؟ عراق چند تا بحث وجود داره. یکی این که اینا 3-4 ماه آینده اینا انتخابات رو به هم بزنن، دخالت کنن، نتیجه انتخابات رو عوض کنن. دومون که اونجا 30,000 تا داعشی وجود داره تو زندان ها. حزب بحث هم در این 2 سال اخیر فعال شده. اوضاع عراق رو به هم بزنن. حالا مدلش خود دوستان و دولت مردان عراق باید بشینن ببینن اینا چه برنامه‌هایی دارن. ولی الان الحمدلله دولت عراق، نیروهای عراق، مجلس عراق، آقای رئیس جمهور عراق، کلا مردم عراق حواسشون جمعه. پس یه بحث اینه که اینها برگردن فعلا بگن در ایران به صخره بلندی رسیدیم، فعلا پای این صخره میمونیم، میریم سراغ کشورهای دیگه. حالت دوم نه این نیست. این شوی هم که درست کردن برای این است که نه درگیری رو با ایران ادامه میدن. حالا بعضی میگن کمتر از 1 ماه، بعضی میگن کمتر از 1 سال، بعضی میگن کمتر از چند ماه، چند سال. خب کدوم یکی از اینا خواهد بود؟ اینجا زمان درگیری بعدی ما با اسرائیل رو ما تعیین خواهیم کرد. اگر این مسیر تحولی رو ادامه بدیم، ضعفایی که پیدا کردیم که الحمدلله به سرعت داره برطرف میشه،
اینا رو برطرف کنیم و به هیچ وجه تحت شایعات و اینا نریم توی ما قبل از جنگ. همین تحولی که بین دولت و مردم، بین قوای سگانه با همدیگه به وجود اومده، بین مردم با رهبری، بین نظام با مردم، اگر ما این آمادگی رو، این دست روی ماشه رو، این خیلی مسئله مهمی، دست ما باید روی ماشه بمونه که به محض اولین تحرک شدیدتر از گذشته بزنیم. اونا میفهمن، اونا اطلاعات خوبی از ما به دست میارن. ما اگر این روحیه، این حالت رو حفظ کنیم، 1 ماه میشه 1 سال، 1 سال میشه چند سال و اتفاق نمیفت. ولی اگر ما رو از این وضعیت آمادگی خارج کنن، خب چرا ممکنه کمتر از 1 ماه دیگه هم این اتفاق بیفته. هرچندم اگه اتفاق بیفته شکلش شکل کاملا مشخص معینی در حقیقت خواهد بود، یعنی کنترل شده و مدیریت شده است. ولی ما باید یه کاری بکنیم که این دیگه به هیچ وجه بر نگرده و اگرم خواست یه بار دیگه امتحان کنه باید ضربشست محکمی باید بزنیم. بین این 2 گزینه که مطرح کردین احتمال کدوم رو بیشتر میدونید شما؟ عرض میکنم 2 عامل از سمت ما و 2 عامل از سمت اسرائیل وجود داره که این میتونه این 2 سناریو رو جابجا کنه. یکی اراده اسرائیل و تواناییشه، یکی اراده ما و توانایی ماست. الان جنگ اراده ها مقدمه بر توانایی هاست. چرا اینا قد از مردم ایران ترسیدن؟ چون دیدن یه اراده ملی جدی شکل گرفته، نکنه یه 2-3 میلیون از این جوان‌ها راه بیفتن اصلا دمار اسرائیل رو در بیارن. چون اینا دیدن ملت ایران تو انقلاب دیدن، تو دفاع مقدس دیدن. جناب آقای خسروی، هیچ خطری برای آمریکا و اسرائیل بزرگتر از حرکت ملت ایران وجود نداره. اونم نه تنها اینکه بیان متحد بشن، نه اینکه با هم دست به دست هم بدن، یک صدا و اراده ملی خودشون رو نشون بدن. خب پس اراده اسرائیل اهداف چیه؟ انگیزه‌اش چیه؟ چرا میخواد ادامه بده جنگ؟ یه مسئله است. و توانایی‌اش چیه؟ ما اهدافمون چی باید باشه از این جنگ؟ یعنی چه چیزی میخوایم انتهای این جنگ ما به دست بیاریم و اراده ما که معطوف به چین هدفی باشه و بعد توانایی ما چیه؟ آیا میتونیم ما میتونیم به این هدف و به این اراده برسیم؟ چون الان دیدم شایعاتی شروع شده که آقا ما دیگه نمیتونیم، ما نمیتونیم. خب نمیتونیم دست خود ماست. ما میتونیم توانایی بالقوه‌مون رو بالفعل کنیم که من یه خاطره از سال 60 خواهم گفت به ملت ایران که بدونن ما چه گردنه‌های سختی رو ما عبور کردیم و واقعا ما میتونیم. منتها این مشروطه این مشروطه به شرایط. اراده اسرائیل و آمریکا خیلی جدیه. یعنی به هیچ وجه نباید الان ما تحلیل‌های ساده اندیشانه بکنیم. اینا ول بکنه غرب آسیا نیستن. یه اتفاقی داره در دنیا شکل میگیره که یه نوع شکلگیری نظم جدیدی در دنیاست که 3 نقطه درگیری داره. یکی اوکراین و شرق اروپا است، یکی غرب آسیا است، یکی هم دریای چین. در 3 نقطه داره اتفاقاتی میفته که سرنوشت این 3 نقطه نظم آینده 10-20 سال آینده رو تعیین میکنه. کیا اینجا پیروز میشن، کیا موفق میشن، کدوم کشورها میتونن از این 3 درگیری بیان بیرون. نتیجه این 3 درگیریه که نظم آینده رو برای 30-40 سال آینده تعیین تکلیف میکنه. اما مهمترینش غرب آسیاست. اوکراین و شرق اروپا و دریای چین اولویت دوم و سوم رو داره. بنابراین آمریکا و اسرائیل اینجا میخوان ادامه بدن. اگه بتونن. پس اراده دارن، هدف دارن، نمیخوان عقب نشینی بکنن. ما چی؟ هدف و اراده ما باید چی باشه؟ ببینید ما نمیتونیم دوباره برگردیم به خواسته های آمریکا و بریم تو بلوک آمریکا و غرب آسیا در اختیار آمریکا باشه. چرا؟ چون اولین کاری که میکنه ایران رو تجزیه میکنه.
اینها دیگه به ناصرالدین شاه و رضا شاه و محمد رضا شاه هم دیگه اعتمادی ندارن، اکتفا نمیکنن. اوضاع دنیا به گونه‌ای شده که آمریکایی‌ها اگر ایران رو تسلیم کنن یا ایران خودش بره تسلیم اونها بشه، اینها جز تیکه پاره کردن ایران به هیچ چیز راضی نمیشن. چرا؟ چون بیش از 150 سالی که داره اینجا انقلاب میشه. جنبش تنباکو، مشروطه، ملی شدن نفت، 15 خرداد، 22 بهمن، اینا دیگه اعتمادی به ملت ایران ندارن. دروغ میگن. اگر بیان بگن که نه ما خواهان هستیم مثلا ملت ایران، تمام اینا دروغ‌های شاخداریه. اینا میخوان ایران رو تیکه پاره بکنن. خب ما نمیتونیم بریم توی چنین جریانه. ما دست خودمون رو، یخه خودمون رو نمیتونیم دست دزد و غارتگر و گرگ منطقه بدیم. ثانیاً ما اگر رفتیم تو بلوک اونها، اینجا غرب آسیا میشه محل منازعه آمریکا و چین تو 20 سال آینده. یعنی همون سرنوشت قاجار و پهلوی رو ما پیاده میکنیم که ما میشیم وجه المصالحه آمریکا با چینی ها و جنگ های زیادی اینجا بین چین و آمریکا و روسیه صورت میگیره که ما باید تاوانش رو بدیم. خب چرا ما بریم شریک این جنگ های آینده بشیم؟ برای چی ما باید بریم اونجا؟ ما باید مستقل بمونیم. منتها آیا مستقل به معنای اینه که رابطه نداشته باشیم؟ چرا؟ ما باید بیایم نقش خودمون رو در این نظم آینده جهان تعریف کنیم. دو تا تفکر هست. یک استبداد نوینی که میگن صلح با قدرت، که حالا من خواهم گفت که شخصیت شناسی ترامپ رو چطور میتونیم ما به صورت یه بازی رایانه‌ای در بیاریم، دست این بچه‌ها بدیم باش بازی کنن تا شخصیت ایشون رو بفهمن. خیلی خنده‌دارم هستیم این بازی. ببینید دو تا تفکر هست. یکی تفکر آمریکا و اسرائیل که ما باید با قدرت، با استبداد بزنیم، بریم جلو، غرب آسیا رو بگیریم و از اینجا سوار بشیم به نظم آینده و اونجا با رقبامون روسیه و چین و اینا تصفیه حساب کنیم. این یه تفکره. از غزه راه افتاده، اومده لبنان، سوریه، الان اومدن توی صخره بلند دیوار ایران گیر کرده. این یه تفکر. تفکر دوم این نیست. میگن آقا دیگه جهان دو قطبی دیگه جواب نمیده. حتی چینیان دیگه خودشون دنبالی نیستن که روبروی آمریکا قرار بگیرن دو قطبی بشه. اونا هم الان رفتن دنبال این که جهان باید چند قطبی بشه. یکی همین چین و بریکس، یکی اتحادیه اروپا است، یکی خود آمریکا و کانادا و اینا هست، یکی دیگه کشورهای خود ما توی منطقه است، یعنی منطقه انرژی جهان، یعنی آسیای جنوب غربی. 25 تا کشور ما هستیم، از مصر بیاد بره تا قزاقستان، از ترکیه بیاد بره تا پاکستان، از ایران بره تا عربستان. روسیه هم تو همین گروهه؟ نه، روسیه و چین مرزهای این منطقه هستن. یعنی این منطقه بین هند، چین، روسیه، اروپا قرار داره. 5 تا کشور بزرگش مصر، ترکیه است، عربستان، ایران و پاکستان. 5 به علاوه 20 هم میتونیم بگیم. اینا ویژگی‌های بسیار مشترکی دارن. اولا انرژی دنیا اینجاست. ثانیاً اینا همه مسلمانن. اینا همشون مسلمان. ثالثاً این سرپل منازعات دنیاست که اینو ما باید مستقل بکنیم. یه زمانی ما میگفتیم استقلال ایران، الان باید بگیم استقلال منطقه از این دعواها و این جنجالایی که میخواد درست بشه. نفع تمام این کشورها اینه که خودشون از این درگیری آینده آمریکا با دیگران بکشن بیرون. اگر عربستان و ترکیه میخوان تجزیه نشن، که 100% آمریکا و اسرائیل عربستان و ترکیه رو تجزیه خواهند کرد اگر مسلط بشن، اینا رحم نمیکنن. چون کل منطقه غرب آسیا باید 50 تا 60 تا منطقه بشه خلع اصطلاح شده و آسمان کل غرب آسیا هم در اختیار آمریکا و اسرائیل باید قرار بگیره. این طرحی که اینها دارن. خب ما میتونیم، ما خودمون این 25 تا کشور میتونیم یه منطقه درست کنیم. ما برادریم، ما مسلمانیم. الان این تحلیل رو این کشورها به نظر شما داره؟ این اجماع این شروع شده. خب این بین ما و بحرین چه اختلافی انداختن؟ بین ما و امارات چه شکافی درست کردن؟
بین ما و آذربایجان چه شکافی درست کردن. اما این درگیری که آمریکایی‌ها درست کرده و روز به روز پشت صحنه‌های این نیات آمریکا روشن میشه. امروز الان خود کشورهایی مثل عربستان و ترکیه دارن شک میکنن، میگن این چیه ماجرای اسرائیل و آمریکا چیه، دارن شک میکنن. قبلا شک نمیکردن، علائمی پیدا کردن، مسائلی پیدا کردن که دارن متوجه میشن این دارن اسرائیل و آمریکا اینا رو دارن به یک مهلکه بزرگ بین المللی دارن در حقیقت میکشونن. بنابراین ببینید ما با دنبال تفکر جدیدی باشیم، استقلال منطقه‌ای، اسمش من گذاشتم همکاری دست جمعی منطقه. ما به صورت دست جمعی با هم همکاری کنیم روی صلح، امنیت و همکاری اقتصادی، بازار مشترک داشته باشیم، روابطمون رو درست کنیم، تمام مرزهای سیاسی رو به رسمیت بشناسیم، هیچ کسی در هیچ مرزی دخالت نکنه، ما با هم متحد بشیم. این چیز شبیه اتحادیه اروپا منظورتونه؟ شبیه اتحادیه اروپا میشه. این مدل عمل شده. شما میدونید جنگ جهانی اول و دوم اروپایی خودشون با خودشون شروع کردن. کسی خارج از اروپا که نیامد اونجا به جنگه. اروپایی‌ها خودشون با 2 تا جنگ رو پشت سر گذاشتن تا به نتیجه رسیدن متحد بشن. ما بعد از 200 سال دیگه کافیه. ما برادریم، ما مسلمانیم، ما باید متحد بشیم. ما لزومی نداره آمریکا و اسرائیل بیان اینجا بخوان منافع ما رو حفظ کنن یا امنیت ما رو حفظ کنن. این تفکر آرام آرام شکل میگیره. البته اینطوری نیست که همین فردا شکل بگیره، اما حوادث آینده و درگیری هایی که به وجود میاد و افول قدرت آمریکا و اینکه اقتصاد آمریکا با مشکلاتی مواجه خواهد شد که فرصتش نیست. انشالله یه جلسه دیگه من میام روی مسئله این بحران مالی که تو آمریکا پیدا شده و استقراض آمریکا به 37 تریلیون یعنی 37,000 میلیارد دلار رسیده و یکی از دلایل اینکه اینا غرب آسیا رو میخوان مال نجات اقتصاد آمریکا هم هست، غیر از توازنی که میخوان با چین و روسیه برقرار کنن. اینو باید جداگانه ما بپردازیم و با استدلال، با آمار، با اطلاعات دقیق توضیح بدیم که اینا پشتوانه حضور اینا در این استبداد منطقه‌ای که همه دارن میکشن چیه. نجات اسرائیل و نجات آمریکا پشت سر این استبداد خونین و خونخواری که راه انداختن در حقیقت وجود داره. خب پس ما کجا باید بیستیم؟ ما باید بریم توی چنین اقدام منطقه‌ای بیستیم. پس اراده ما باید این باشه، ما از این جنگ باید به نحوی بیرون بیاییم که در منطقه نقش پیدا بکنیم و برای همیشه این ناهنجاری ها و این ناامنی ها در اطراف ایران ما با کمک خود کشورهایی که با هم برادر هستیم، دوست هستیم، با کمک اینا بتونیم این امنیت رو در دراز مدت حل کنیم. خب حالا اینجا یه سوال پیش میاد، آیا ما میتونیم؟ ممکنه اینو بگن، ممکنه بگن که این شدنیه. اولا حالا چون احتمالاً طول کشید من وارد مزایای این نمیشم، خطرات چیزو گفتم، خطرات هژمونی آمریکا رو گفتم، ولی منافعی هم که تو این چارچوب همکاری دست جمعی در منطقه وجود داره، این هم خیلی نکات جالبی که از این میگذرم. اما برسیم رو این که آیا ما میتونیم مشروط به یه شرایطی ما میتونیم هم از احتمال این که میگن کمتر از 1 ماه اسرائیل میخواد حمله کنه، میتونیم 1 ماه رو به 1 سال و 1 سال رو به چند سال تبدیل کنیم؟ ما میتونیم مشروط به شرایطی که عرض میکنم. اولین شرطش اینه که آمریکایی‌ها از همون چیزی که ترسیدن ما اون رو کنار نذاریم، ما اینو تقویتش کنیم. این 2 تا پارامتر داره، یکی مردم، یکی برخورد قاطعانه، یعنی زدن موشک تو تل‌آویو. ما این 2 تا پارامتر رو اگر نه تنها حفظ کنیم، چون اگر رو همین مقدار هم بمونیم که بگیم همین مقدار کافیه، خطرناکه. ما باید این حضور مردم تو صحنه که الان عرض میکنم چگونه، حضور مردم تو صحنه نه تنها اجازه ندیم برگردیم به قبل از حادثه جنگ 12 روزه، بلکه مردم رو در اداره کشور، چه در اقتصاد چه در امنیت، ما نقش بدیم، مردم حضور پیدا کنن. این فاصله هایی که بین
دستگاه ها با مردم به وجود اومده الان از بین رفته. دوباره نیم فاصله سازی بین دستگاه های دولتی حکومتی با مردم، یا مردم چه خود ما کار نکنیم چه اجازه ندیم دشمنان ما که از این روزا آرام آرام دارن جنگ ادراکی و جنگ ترکیبی اینا رو شروع کردن که میگن خب حالا ما از میهن دفاع کردیم، تمام شد، جنگ تمام شده، بیایم داخل رو تصفیه حساب کنیم. یه خطر بسیار خطرناکه. این حرف اسرائیله، این حرف آمریکاست. آمریکایی الان دنبال اینه که به مردم بگن شما برید تو خونه هاتون. میخوان اولین بار، نمیدونم شما جناب عالی احتمالاً مطالعه کردید، اولین بار کسی که اومد این حرفو زد که مردم انقلاب تمام شده شما برگردید تو خونه هاتون، جناب عالی میدونید کی گفتن؟ آقای مهندس بازرگان گفت. دولت موقت. یه 4-5 بعد از پیروزی ایشون اومد نطق کرد، گفت مردم انقلاب تمام شده برید تو خونه هاتون، ما کشور اداره میکنیم. بلافاصله کردستان شروع شد، بلافاصله اوضاع کشور به هم ریخت و مردم اومدن امنیت رو برقرار کردن در شکل بسیج، در شکل سپاه، در کمک به ارتش. مردم اومدن امنیت مردم انقلاب رو حفظ کردن، مردم سرزمین های ایران رو آزاد کردن از دست ارتش. خب الان خیلی ها دنبال هستن که بگن ما دیگه مردم کار تمام شده، دولت و مجلس و قوه قضاییه هست، سپاه و ارتش هم هست. این خیلی چیز خطرناک. کجا مردم برن؟ مردم الان یه پای مهمی از امنیت شدن. ما تا زمانی که پیروزیمون رو کامل نکنیم و مطمئن نشیم از آینده، من تقاضا میکنم، من به عنوان سرباز شما مردم عزیز تقاضا میکنم به خاطر این ریش سفیدی ما که این همه تو جنگ و اینا بودیم که الان یه خاطرم عرض میکنم برای شما باشید تو صحنه، حضور داشته باشید. به این حرفایی چه ماها بگیم چه دشمنان بگه اصلا گوش ندید. این منظورتون چیه تو صحنه باشن؟ یعنی چی کار کنن؟ الان مثالایی میزنم. من اول اجازه بدیم خاطره رو بگم، چون ما ضمن که حدوداً 10 دقیقه تا پایان این گفتگو فرصت داریم. این خاطره خیلی چیز مهمیه. شهریور 1359 ارتش بعثی عراق به ایران حمله کرد، وارد 5 استان شد. در بعضی از استان‌ها مثل خوزستان خیلی جلو اومد، در بعضی از استان‌ها مثل کردستان و آذربایجان غربی از مرز عبور کرد ولی پیشروی‌هاش محدود بود. ولی تمام مرز غرب ایران، یعنی مرز 5 تا استان فرو ریخت. ارتش عراق اومد داخل ایران. ارتش و سپاه تنها کاری که تونستن بکنن این بود که اینو متوقفش کردن. این سد شد. ولی هرچه حمله میکردن نمیتونستن کاری بکنن. 4-5 تا حمله بزرگ صورت گرفت. اینا سر جاشون سفت ایستاده بودن و صدام هم مرتب میگفت آتش بس. ما میگفتیم آتش بس کجا؟ شما تو خونه ما میگه آتش بس؟ مرتب میگفتن آتش بس. آقای بنی سعد فرمانده کل قوا بود. این اومد اوضاع کشور رو به هم ریخت. تقریباً 31 خرداد سال 1360 منافقین به پشتوانه بنی سعد ریختن تو خیابونا. 17,000 عضو منافقین مسلح و 70,000 سمپات یعنی هوادار. تبریز، تهران، اصفهان، شیراز، اهواز، روزی نبود که 20-30 نفر از ما شهید نشه و 40-50 نفر از اونا زخمی نشه. کجا؟ وسط تهران. همین چهارراه چهارراه قصر میگفتن قبلا. چهارراه قصر، من و یه برادر به نام آقای محمدزاده داشتیم با یه پیکانی، من میرفتم که تو دفترم مسئول اطلاعات کشور بودم، من دیدم 2-3 نفر از این منافقین ریختن. یک بچه حزب اللهی که ریش داشته بود دارن با این چاقوهای موکتبوری داشتن میزدن تو شکمش. من ایشون در اومدیم وسط چهارراه قصر، ما بزن اونا بزن. کجا؟ وسط تهران. 5 استان اشغال شده بود. استانهای دیگه هم در اوج آتش بود. همه گفتن کار جمهوری اسلامی تمام شد. 7 تیر شد. عملاً سران قوا رفتن. قبلش مقام معظم رهبری ترور شده بود در شهر ری. بعد آقای بهشتی شهید شد. بنی صدر هم که از ایران فرار کرده بود، قوه مجریه رئیس نداشت،
قوه قضاییه هم رئیس نداشت. آقای هاشمی رئیس مجلس مونده بود که بیاد وارد اون جلسه بشه، انفجار صورت گرفته بود. فقط ما یه رئیس مجلس داشتیم. بعد مجلس از اکثریت افتاد. امام گفت بابا برید همین مجروحین رو با برانکارد و با هر چی هست ببرید اونجا، اینا رأی بدن که نگن مجلس از کار افتاده. تیر، مرداد، شهریور، مهر و آبان بچه‌های انقلاب را افتادن. ما تا مهر ماه حساب منافقین رو تو ایران رسوندیم و 4-5 هزار نفرشون فرار کردن. بقیه هم یا اکثرا کشته شدن، 2-3 هزار تا هم دستگیر کردیم، تو زندان ها بودن. خب مقام معظم رهبری شد رئیس جمهور، من اومدم فرمانده سپاه شدم، برادرم صیاد شیرازی اومد فرمانده نیرو زمینی شد. ظرف 9 ماه آقای خسروی ما تمام سرزمین‌های اشغالی رو آزاد کردیم. 95% ظرف 9 ماه. و چرا 1 سال قبلش این کجا بود این نیرو؟ این نیرو الان هست. این نیرو اگر ما دست به این جوانهای عزیزمون بزنیم، به اینا اعتماد کنیم، اجازه بدیم اینا اشتباه کنن، منتها بالا سرشون باید مربیگری کرد. مهدی باکریا دوباره میاد، احمد کاظمی دوباره میاد. چیه مردم ما رو یاده دارن میترسونن دوباره اسرائیل میخواد حمله کنه؟ شما اجازه بدید این حرکتی که در مردم شروع شده. من خدمت آقای پزشکیان نامه‌ای نوشتم، الحمدلله ایشون هم الان خودشون جلوتر از من حرکت کردن که آقا بیایم همون کاری که آلمان و ژاپن تو جنگ جهانی دوم انجام دادن ما در اقتصاد انجام بدیم. در جنگ جهانی دوم بیشترین کشورهایی که آسیب دیدن ژاپن بود که 2 تا بمب اتم زدن توش، یکی هم آلمان بود که نصف شد. ولی که اینا تو جنگ جهانی دوم طوری حرکت کردن که بعد از 10-15 سال بعد اقتصاد دوم و سوم دنیا شدن. چه رمز و رازی بوده که آلمان و ژاپنی که این همه در جنگ آسیب دیدن اینطور شدن؟ اگر دولت مردان ما در دفاع مقدس به خدمات رسانی اکتفا نمی‌کردن، چون انصافاً دولت‌های ما در دفاع مقدس خدمات رسانی زیادی کردن، ولی اگه همونجا ما چنین تصمیمی گرفته بودیم ما مشکل اقتصادی نداشتیم. الان بهترین موقع است مردم تو صحنه باشن، مشارکت بکنن. 2-3 نمونه بگم اگر وقت باشه که چیکار مردم میتونن بکنن. هم اقتصاد به دست مردم حل میشه، هم امنیت حل میشه و ما انشاءالله از این گردنم عبور میکنیم و بسیاری از مسائلی که امروز موجب نگرانی سوال مردمه انشاءالله اینا برطرف میشه. البته من خواهش میکنم از صحبتهای من قلو و اینا کسی برداشت نکنه. من میگم این کارها شدنی با مشروط به این مسائل. اینا در نامه خودتون هم بهش اشاره کردین این موارد رو و مصادیقی که میتونه اجرا بشه؟ الان آقای پزشکیان دستور داده که این برنامه ریزی بشه. اولین پیشنهادی که الان جمع‌بندی شده اومده تو جلسه سران این است که برای اینکه دولت بتونه دامنش رو باز کنه که مردم رو تحویل بگیره، اینه که ما میخوایم به استاندارها اختیاراتی در حد هیئت دولت بدیم، یعنی تفویض اختیارات هیئت دولت به تمام استان‌ها. این پیشنهاد جناب عالی بوده؟ نه، این از قبل مطرح بوده. منتها الان اومده توی شورای سران که من امیدوارم بتونیم به یک توافقی برسیم. پیشنهاد از سمت آقای، البته من پیشنهاد 20 سال پیش هم داشتم من، ولی الان پیشنهادی که اومده تو دستور آقای پزشکیان آقای عارف دادن این اولین گامه. چون ما تا اختیارات در کنار مردم نبریم و مردم راه نیفتن، مثلا فرض کنیم الان مردم از انتهای سیستان بلوچستان که میخوان بیان تو زاهدان 900 کیلومتر باید بیان. 900 کیلومتر، یعنی از اینجا ما بخوایم بریم اهواز مثل این است که از زاهدان بخوایم بیایم مثلا از زاهدان مثلا برن فرض کنیم جاهای دیگه. خب اینطوری که کشور نمی. الان حرکت‌های خوبی شروع شده تو دولت، تو مجلس کارهای خیلی خوبی کرد، واقعا افتخار ما میکنیم. خیلی شجاعانه اومدن این بازرسان رو جلوشو گرفتن و اونا الان به دست پا افتادن که بالاخره باید یه چاره بیاندیشن. قوه قضاییه هم آقای اژه‌ای هم دوستان ما تو گرفتن و مجازات کردن این جاسوسا خیلی برخورد خوب کردن.
خب اگر این همدلی، این همکاری که تو سه قوه درست شده، برنگردیم به قبل از جنگ 12 روز، ادامه پیدا کنه. اگر این همکاری و مشارکت مردم که به وجود اومده تو اقتصاد، تو صنعت، ما همون تجربه ژاپن و آلمان رو تو جنگ جهانی دوم میتونیم تو این حالت داشته باشیم، هم در جنگ اقتصادی موفق بشیم، هم یک امنیت پایدار همونطوری که قبلا گفتم 50 ساله رو انشالله برای آینده کشور درست کنیم. ما 3 دقیقه تقریبا کمتر از 3 دقیقه فرصت داریم. مصداقاً و اجرای عملیاتیش رو به چه نکاتی میشه اشاره کرد که این مشارکت استمرار پیدا بکنه؟ یکی ببینید دوگانه کردن صنایع ایران. ما در سالهای آخر جنگ به شدت با کمبود مهمات مواجه شدیم. این سوال رو طرح کردیم که آیا همونایی که وسایل خانگی درست میکنن اینا میتونن خمپاره درست کنن؟ اینا رفتیم تست کردیم دیدیم میتونن. یعنی صنعت آلمان که از نظامی بارور شده بود اومد توی زندگی مردم، شد بنز، شد کارخانجات بزرگ. بنابراین ما از صنعتمون هم میتونیم تو بعد نظامی استفاده کنیم، هم صنعت نظامی مثل این موشک سازی، مثل پهپادسازی، این فناوری رو الان میتونیم بیاریم در زندگی مردم. در خودروسازی ما میتونیم این کار انجام. این ژاپن این کار کرده، آلمان این کار کرده. پس یکی دوگانه کردن صنایع. دوم این که این موانعی که سر راه مردم هست در کسب و کار، در نوآوری، این از سر راه مردم برداشته بشه که با این اختیاراتی که انشالله به استاندارا داده خواهد شد یه سد بزرگی از بین مردم و مجوزات و بسیاری از مسائل دیگه برداشته میشه. مسئله دیگه اختیارات. الان 50% پولایی که تو استانها جمع میشه میاد بیرون. و چرا تو همون استان سرمایه گذاری نمیشه این پولا؟ چرا باید بیاد یه جای متراکم بشه که ظرفیت نداشته باشن، یه جایی که ظرفیت هست؟ چرا اینا برنامه‌اش رو هم دوستان ما تو دولت دارن درست میکنن؟ من فقط اینو میخوام بگم، یکی از جلوه‌های زیبای این حضور مردم تو صحنه این شعاری بود که برای مقام معظم رهبری میدادن که خمینی دیگر است. و واقعا یه چنین جلوه‌ای که از این قد و قامت بالا و رسای رهبر انقلاب که اومد توی حسینیه و این شادمانی که به مردم دست داد، اینا ثروت خیلی عظیمی است. این سرمایه عظیمیه. این من مطمئنم دشمنان ما با دیدن این اوضاع شروع میکنن به تخریب، ارتباط مردم با هم دیگه قطع کردن، هر گوشه‌ای پیدا میکنن اینو بزرگ میکنن. لذا من تقاضام از نخبگان کشور اینه که شرایط کنونی ملت ایران، شرایط کنونی کشور ایران رو به خوبی بتونیم برای مردم تبیین بکنیم. بسیار خوب، خیلی متشکرم. زمانمون به پایان رسید. صدرالرضایی عزیز، خیلی ممنونم از حضور شما. سلامت باشید. ممنونم از حضور جناب والی و از تحلیلی که ارائه کردین. سپاسگزارم. ان شاءالله در نوبت‌های بعد هم باز افتخار داشته باشیم خدمت شما باشیم. ممنونم و تشکر از شما که تماشا کردین. شب بخیر.